سلام و صد سلام بینندگان خوب تلویزیون آریانا. همین لحظه شما بخیر باشه. و این گزارش ویژه ما همچنان خوش آمدین. قربانتان که گزارش های قبلی را از دل و جان تماشا کردیم. ما تمام کامنت های شما را در پایین ویدیو خواندم و قلباً سپاس میکنم. از سردی هوا گفتین، در هر مملکتی که زندگی میکنین یک گپ در اونجا گفتین. از اون مملکت ما همه کامنت ها را خواندیم. بیاییم که در زندگی تشویش نداشته باشیم. از امی خرد گرفته تا بزرگ کمیل از گزارش ما را میبینین. امی کل غم ها را یک طرف بانین، از امی دل یک جوش بزنین، بخندین. در دنیا هیچ چیز ارزش خفه شدن و خفه بودن نداره. پس چرا خفه باشیم؟ جگرخون باشیم. به هر صورت به کابل قدیم آمدیم، جایی که هر وقت من میایم برای شما گزارش می داشته باشم از بخشای مختلفش. بسیار مزه میکنم، مزه میته گزارش تهیه کردن از اینجا. ما در پهلوی کوچه خرابات، جاده سنگ تراشی، کوچه شانه سازی، کوچه فرمولیا، کوچه قاضی فیض الله خان که گزارش داشتم، یعنی از نقاط مختلف شهر کهنه بر شما گزارش داشتم. این بار هم به یک کوچه بسیار مشهور و تاریخی و سابقه و کهنه آمدیم. به نام کوچه علی رضا خان یاد میشه. چرا همین کوچه را کوچه علی رضا خان میگن؟ اینم پرسان خواد کردیم و از یاد گپای دیگه با شما همچنان داریم. اینمی کوچه علی رضا خان است. اونجا هم مسجد جامع سفید صندوق سازی است. یک نشانی. سلام مادر جان، سلام. ای که چی داریم در این گزارش دیگه برای شما با هم یک جای میبینیم. پس از هم بسم الله گفته گزارش ما را شروع میکنیم. اینو درک کردن نمیتونن که کابل مرکز علم و فرهنگ بوده. تیرس از من دلم جوان از خودم هم دعای جوانی دارم. دعایش میکنیم. بله بله. اینمی نیکوی کلاپاس بوده که دکانش. بازم یک تربوز تقریبا اگه بگویی که از مبالغه نشه 200 پلان با بالا میکرد. دیگه کمرش بسته میکنه، تو سر تا بست. دیگه جای نمیرم، دیگه جای برو گم بشو. که به خدا در 265 تو ساعت شد خواندن میکرد و از این چشمای زیم تو بر رسم تو 8 سر میکرد. تشکر از اینکه با ما هستین. امی که میگم آنچه میبینید یا هایلایت میبینین، اگر در امی کدام نظر دارین در پایین ویدیو با ما شریک بسازین که باز ما یک تغییر بیاریم. مسجد جامع سفید یکی از مسجدهای خیلی قدیمی و سابقه در امی کوچه علی رضا خان است. اونجا یک بیادر است گفت کمی گیجه که آمدی کل گپ به من معلوم است. از ما یک پرسان که برات بگویم. خیلیت جانا که جور بیا که ما خونه خوردیم یک رقم. دمی هفته یک دقیقه قصه کنیم. خیرتی است ان شاء الله. جانا که جور است. میخوایم تشکر. خب مگم ما جمپر نپوشیدیم که از رقال دمی روزا هوا گرم شده. نه سرد شده برخلاف. سرد شده؟ بله هوا سرد شده. یا ما گرم هستیم نمیفهمیم. خود جوان هستیم دیگه در جوانی هم تو میباشه. بخیر باشید. یک محکم خودم معرفی کنین سر. نام عنایت الله سخلوس محمدی است. باشنده شهر کابل هستم. متولد از کابل هستم. از پدر کابلی هستم. پدر مسعود احمدی نام داشته که وکیل می کوچه بوده. پدر کلان به نام خداداد کلادوز متولی زیارت مهم مبارک صندوق سازی شور بازار. از این محل هستیم. در این محل بودیم. پدر کلان وکالت تیر کرده. در این منطقه ما زندگی میکنیم. که فعلا چند سال سن داریم؟ فعلا ما 54 سال سنم است. 54 سال اینجا بودیم. حوادث و هر گپ سخنی که دی شهر تیر شده خواستند ای گذر ما شاهد عینی است. خیلی اینا جان نام خدا مگم چه خوب هم تو تر تازه ماندی در 54 سال. ما در 30 سالگی دل ما پیر شده. خود دلتان پیر است. از ما دلم جوان است. خودم هم دعای جوانی دارم. دعایش میکنیم. بله بله. اگه جوان نیست خود این نظر دوستاست. ما خودم جوان است. یعنی مگم خدا هم تو تر تازه است. هم تو خواست خدا و خودم است. بله زنده خیر ببینی گمش کو آدم باید که چی کنه یک
منظره خود تر تازه نگاه میکنه. بله بله، در دست خود آدم. خود باید رسیدگی کنه، خیر ببین. متوجه حالت خود باید باشه. بسیار تشکر. از مسجد گفتم پیش از این امیر چرا کوچه علی رضا خان میگه؟ اینطور است که علی رضا خان خودش یک شخصیت سیاسی بوده در زمان امیر شهید حبیب الله خان. در اون زمان دمی کوچه او زندگی میکرده. اینمی کوچه برازی که دینی ساز برگ کال میبینی به این شکل نبوده، خانهایش بسیار کلان کلان بود. این از زمان پادشاهی قبل مثلا عبدالرحمن خان و پیش از او برای مردمایی که در اطراف حکومت کار میکردن بر از توضیح شده بود که علیرضا خان هم یکی از شخصیت‌های وقت بوده. در اینجا زندگی میکرد. این کوچه را به نام کوچه علیرضا خان یاد میکنه. دقیقاً این زمانی است که اما پایتخت را از قندار که به کابل آورد. بله زمان تیمورشاه است که از جمله اراکین دولت تیمورشاه به بعد اینمی شهر کابل، اینمی کوچه‌های پس کوچه‌هایی که فعلا شما می‌بینید یا کوچه‌هایی است که تیمورشاه برای اراکین حکومت خود از دروازه از کوچه بالسار کوچه خرابات شروع اینما تا به چندوال و سینوای پامیر این مناطق برای افراد اشخاص حکومتی خود تقسیم کرده بود به خاطر که اونا زندگی کنن. وقتی ها کلش ویرانه بوده، به اصطلاح زمین زراعتی بوده دیگه، چون ارک در بالسار در اینجا بوده یا نزدیک به بالسار باشن به اون خاطر برازیات تقسیم شده زندگی میکنن. سرم اشاره کنه که هر قدر گپ بزنی گپ داره. خوشار کنچه اساس تمدن افغانستان است، مرکز کابل خواستن از تاریخش از بسیار وقت است دیگه. ما میتونیم سر هر گوشه و کنارش میتونیم بسیار بسیار گپ داره. بله خاطرای خوبم داره. بله بله. این مسجد سفید است ولی در اونجا نوشته است مسجد جامع سفید صندوق سازی. من نفهمیدم که چرا مثلا صندوق سازی. اینطور است که کوچه از این سر کوچه تا آخر کوچه را به نام کوچه علیرضا خان یاد میکنن. در پلیس صندوق سازی به خاطر از که وقتی که سابق مسئله فلز آهن اونقدر مورد استفاده قرار نمی گرفت، مردم به خاطر از که همین چیزهای داشته های قدیمی خود کلش یک چیز محفوظ نگاه کنن، از همین چوب، از همین تخته های چوبی که در دروازه مسجد شما میبینین، این از این چوب صندوق جور میکردن. همین صندوق های چهار کنجه این از این چوب، این چوب های افوس به خاطر یا پست از دبل هم نیست. بله وزنش کم است، مقاومت زیاد است. صندوق های کلان چوبی جور میکردن، باز روی زیر چرم پوش میکردن. وقت پلاستیک نبود، چرم بود. چرم بسته میکردن، زنجیر قلفک نبود. همین زنجیرها را به حساب همین چپراست زنجیرش در او زنجیر نصب میکردن، در دروازه زنجیر نصب میکردن به خاطر قلف و به خاطر انتقالش دو صد ای بغل دسته میدادن. اون کسایی که به اصطلاح کابلیا بودن، کسایی که جای داشته، ضرورت داشته، از اونمو صندوق‌ها که نمیجا ساخته میشه دیگه جای ساختن. دمی کوچه بله دمی کوچه به نام صندوق سازی. دمی وسط کوچه دکان‌های صندوق سازی بود. پیشتر از اون نجار و فلزکار، وقت فلزکار نبود، کلش نجار بود، نجارا بود و اینمی صندوق سازا که صندوق می ساختن به خاطر اینمی ضرورت خود. از همون خاطر صندوق. بله صندوق سازی. این مسجد یگانه مسجد سابقه است به من که گفتن. من در اول گزارشم میاد. من براتون پیشتر گفتم که زمان تیمورشاه، زمانی که نمی محل سکونت شروع شده، مردمش زندگی رو شروع کرده، اینمی مسجد بنا کردن که بله اینمی ساختمان که شما میبینین نیمش موجود است، نیم دیگه از در جنگ ها خراب شده. یک منزل بالا داشته، پشت سر منزل بالا داشت که مولوی صاحب وقت آذان میشد، وقت لاسپیکر نبود، یعنی مولا صاحب که بالا میشد از آذان میداد. و قدر خانم زیاد نبود، می دور پیش خانه‌ای که بود صدا را میشنیدن وقت آذان. جان آین پوش هم داشت. کاکایم خوب هستی؟ شکر جان. جانک جور است. کاکایم رسید از کدام جای خیر میبینه که ما هم صحبت شد. بسیار سابق است که پدرش دمی مسجد امامت میکرد، وظیفه داشته، به اصطلاح برای مردم خدمت میکرد. همیشه آذانا را در یادی من پدر بزرگوار از اینا به آذان میداد. در این محل زندگی میکنه. پدرتان چه نام داشت؟ عبدالهادی. خودت چه نام داری؟ عبداللهات. نام خدا. اصل کیف و مزاداری های کوچه علیرضا خان خودت دیدی دیگه؟ ما استاد بود که آدم نیست. ایده بوی مبارک نادخوانی میکنه، بوی مبارک پاک میکنه، نگاه میکنه، متولیگریش میکنه.
خودت چی خاطره داری از این کوچه علیرضا؟ از کوچه لخان خوب خاطره دارم. به کوچه ما دیگه وطن بس به چی بگویم دیگه. مثلا کدام تاش که یادت باشه از اون وقت؟ اه؟ کدام از تاش اون که یادت وقتا نره برسه که- نمیره؟ از اون وقتا اینا به استادان معلوم است که بدن مسجد ما هیچ وقت به نفر نبود. لباس بود. حتی ختما بود، خیرات ها بود. اون وقتایی که گوشت پا و 5 روپا بود 3 روپا آها. اما تو آه. دار داره 3 قران بود. 3 قران آه. حال چند شده؟ حال دیگه اون چند شده؟ او خریدن هم یک بجار چند شده حاله؟ خریدن هم میشه. نه. خیر ببینیم کوچه را دیگه عجب دوره بود. جوانی خودت چه رقم جا قدم میزدی ها؟ آه. این ما خدای جوانی در دوره ظاهر در دوره ظاهر با همراه پدر استاد قند پدر کلانه پدر کلانه. خیر ببینید خوش شدم زیاد مزاحمت نمیشم نه. خودت هم صحبت شدیم هم قصه کردیم کتت خیر برو بخیر باشی که استاد نمید در پولی ازی در این کوچه در مو زمان سابق به اصطلاح پیشتر جناب آقای صاحب گفتک ختمه و خیراتا بود. در این پولی مسجد زیارت به نام زیارت مبارک است که موی چاریار پاک هستک. موی حضرت بهترین عالم رای چاریارش است. علم های مبارک از زمانهای سابق همیشه موجود است که هر ده محرم این علم ها اینجا ختم و خیرات میشد، علم ها و زیارت کشیده میشد، برای مردم نشان داده میشد. و این منطقه خودش ناتخانه و قاریا داشته که ناتخانه جمله ناتخانه بسیار قدیمی و سابقه خود کابل که از جمله استاد جعفر و در پولی ازی استاد غلام نبی و غلام سخی دو ناتخوان بسیار مشهور زمان خود که پیش از آیسه مغفرت کنه آجی فخرالدین پیش از وای یا میخواندن در اینجا بزرگا وجود داشته و در اینجا گفتم براتون ما پیشتر آیسه سوم گفت ختم خیرات بوده که علما بود، مردم بود، مردم های قدیم اصل کابل در اینجا زندگی. هر قدر قصه کنیم کم است. قربان سرت اینا جان بسیار زیاد تشکر زنده از و دیدنت سلامت خوشحال باشید. شدم. خانه با آباد. عزت باشید. خدا تشکر کم کن. نکنه. آره با عزت می‌کنم. باشید قربان شم. بیایم که ما شما مایده بیا بیادر بیا. السلام علیکم. مافیز جان خیر خیرت جانک جور است و خیر استی فامیلا از کوچه فقیرا همگی جور هستیم خیراتی بخیر است هستیم. شکر یک فضل گوشه خدا داشتیم که راه جور است بند حفیظ نشد. جان. بیا بیادر بیا که خیراتی ما است. خب کت کامرای بدون کامرای چم جان قند خیر خیرت جانک جور است خوب هستین؟ فامیلا جور است سعد خوب جان بچه است بخیر است. او بیادر بچه هم زاده. شکر آوردی بیادر چطور زاده. هستی او بیادر زاده را یخ زده چه خیراتی هستین؟ خوب انشالله. هستین؟ بخیر شکر باشید که جور میبینم تا شکر که شما را مفید جان جور میبینیم ما را میبینی جانا سلام بر خودتان بهتر کارکنای تلویزیونتان همکنون هر کس که ما را میبینه سلام به برادران مسلمان های ما که در گوشه جهان است خدا حفیظ جان کمت نکنه بخیر نام تا نگفتی اسم محمد هارون محمدی است مشهور به بابارون شوربازار با بارون شوربا بله یا من میگم بیخی همه تو بیرقایت بالا بالا باشه خیر ببینی حفیظ جان قند تو تشکر مفهوم دیگه نداره خب مقصد همه قصد که هم یک کمک کسی را که دوست می داشته باشن یعنی میگن همیشه هم تو خوش باشی دلت جمع باشه همه تو نیست بله بله همه درست. یک پخته معرفی نام ما عبدالبصیر باشنده ماجد سفید که میجا زندگی میکنیم در ماجد بصیر سفید جان چند سال از این کوچه علیرضا خان تقریبا یک 50 سال هست 50 سال بله. همین سر روش همیشه سفید سر ریش ما نمیجا سفید شد قربانت با عزت باشی یک کس را به نام نیکوی کلپس میگفت بله اینجا نیکوی من همشه کلپس زیاد شنیدیم. ما خود ما نمیجا گفتگان که دوران بچگی ما بود که خود این نمی خود جای نمی دکان دروازه کس اصل جای هم همیجا اینمی قسمت خود بوده. اینمی نیکوی کلپس بود دکانش اینمی اینمی جا قسمت دکانش بود که اینمی جا دکانکش دو پلهی واز میشد دیگه یک راهروی یک دو منزله در بالا داشت یک اتاقک که مردم اگه ایز جای نمی بود باز بالا میرفت میشش نیکوی کلپس نیکوی کلپس یعنی مثلا کلپزی داشت ای خودش کلپزی داشت کلا خودش یک برادرش در کوچه میدانی سلاقی داشت خودشان کلا پاک میکردن بیاد یک برادرش کلا پاک میکرد یک برادرش اینجا پخته میکرد خود نیکو جان پخته میکرد دیگه از کجا جهان بگی که از نقطه کابل پیش نیکوی کلپس اینجا حاضر بود پیشش یک کله میداد که میخوردی
یک کله میداد که تو باور کو که تو ما دیگه مزه تو کلب با حفیظیان تا حالا ما در افغانستان نخورد دیگه از اون بابا تا همه قصن سال دیگه این ما تو کله از چی ورم بنداخته ای که قمه زده والا دستش مزه داشت دستش گرنگ بود دستش مزه بود کسا میگفتن که والا مردارخور چتلخور مگم نه دستش مزه بود اینی داش بودک که داش نان پخته میکرده داش یک سر داش میان گپ میزنیم اما یک چیزی را که ما میگفتن که باور بگو که این از خانه کت کاسه میامد بله کاس نان تر میکردی در خانه فرض مثال خود ما اینجا خانه نزدیک است اینجا میگم اونجا که اگه دل ما جا نمیشد یکی روی میکنیم در کاسه نان تر میکردیم میگفتیم پیش نیکو جان ببری را تر کن شروعی هم بود یا خوبی دیگر داشت نیک محمد که بسیار یک فقیر پرور بود اگر در پا می داشتی اونمو کاسگه کشه برشان جور میکرد روی میکرد میخورد مردم اگر نمی داشتیم بسیار یک مبارک آدم بود و یکی هیچ دیش کیف کان نبود خالص گوسپندی بود خالص گوسفند بود کلش غلطی و غلوطی نبود هیچ چیز دیش نبود بسیار پاک سچه و محمدی بود این صمیمیت و صداقت ها بله خب گفتی که اینجا یک داش هم بود داش بله یا اینجا یک داشت بود از این برادرای اهل تشیع بود آجی نام داشت آجی کربلایی بسیار یک آدم نیک مبارک بود بسیار نانهای ستره و خوبش پختم میکرد دیگه حال نیست حال نیست دیگه اونا دیگه یک رفتن پکوره پزی مشهور هم بود اینجا خدا بیامرزش اینجا سابقه دار کوچه ما بود به نام کاکا اکبر میگفتن پکوره پز بود باز کوت میکرد پکورا رو او هم بیادر ایسه که یک ایرپا یک قران بیادر دیگه بچگی دیگه بچگی میخوردیم در ضمن از او باز یک خوبی دیگه داشت بازم یک تربوز تقریبا اگه بگویی که از مبالغه نشه 200 پلان با بالا میکرد ورق کاغذ ورید برش میکرد باز یک اگرپا سودا میکرد ما طفل بودیم باز میآمدیم از این میخریدیم نوش جان میکردیم شک همین وکیل صاحب هم هست یا وکیل صاحب هم کته ما شریک شود همین صحبت ها همین وکیل صاحب خدا کم تا نکنه طرف گفتیم مزاحم کس نشیم خیرتی است ان شاء الله بخیر هستین سلامت هستین خانه خیرتی است ان شاء الله وکیل صاحب نعیم مهربانی وکیل صاحب کوچه یا گذر علی رضا خان نماینده گذر علی رضا خان از اون سابق در بیجه است از اون سابق میجه هستیم از اجداد میجه هستیم پدرتان چه نام داشت؟ پدر ما محمد علم نام داشت پدر کلان ما محمد نبی نجار نام داشت پدر کلان محمد حسن نام داشت راست بگو همین محبت و صمیمیت صادقه که دمیجه گذشتاندین تیر کردین حالا چیزی مانده؟ والا اینجا مشکل ما در کجاست مشکل ما دیست که کسایی که در اینجا قبلا زندگی میکرد که ما حالا فعلا نیستن حالا یک تعداد کرای نشین است یک تعداد گروی نشین است اقوام مختلف اینجا زندگی میکنن مکس شده دیگه اون محبت و صمیمیتی که به اصطلاح کابلیا بین خود داشتن حالا فعلا کابلیا بین خود دارن با اقوام مختلف هم محبت دارن اما اونا قدر درک کرده نمیتونن که اینجا مرکز علم و فرهنگ بوده این امید درک نمیتونن که کلان مشکل هم همیشه این درک کرده نمیتونن که کابل مرکز علم و فرهنگ بوده برای تمام ولایت افغانستان و برای تمام اقوام افغانستان صحیح بخیر باشی امی نیکو جان کلپس آل از اونا کسی در اینجا مانده در افغانستان از نیک محمد کلپس هیچ کسی در اینجا نمانده او یک خانم داشت 2 دختر داشت 2 بچه داشت اونا فعلا در آلمان زندگی میکنن و نیک محمد کلپس مشهورترین کلپزی شهر کابل در وقت عصر زمانش امی آدم بود و این در 3 جای نقل مکان کرد وقتی که این سرک 40 متره حال پیدا شد وقت 40 متره نبود یک کوچه بازار شایی بود بازار شایی میگفتن شور بازار به معنی اینکه یک جمع و جوش زیاد بود اون با این ارتباط به نام شور بازار میگفتن چون بازار شایی بود او در این منطقه 3 نقطه نقل مکان کرد اول دونموز سرک به اصطلاح تنگ و تاریکی که به اصطلاح 2 تا موتر از هم دیگه تیر شده نمیتونست دوکانکش بود باز از او باز کمی سوتر آمد و سرک کمی کلان شد سوتر آمد باز کمی سرک کلانتر شد سوتر آمد بالاخره همیشه دمیج آمد این میشه کرا میداد این میشه کرا این میشه زندگی میکرد
خودشان خب فعلا خودشان نیز فوت کرد. خدا مغفرتشان کنه. به فامیلش سلام برسه که به فامیلش که در آلمان زندگی میکنه سلام برسه. مردمان خوب بودن که حالا اینا به خوبی یاد میشن دیگه. مردمان نیک بودن. از همون نامش معلومه نیکو بودن. مردمان شریف بودن. ولی از نامش معلوم میشه که نیکو بودن. با وجودی که خودش یک دکان کلپزی داشت، یک بچه انجینر، دیگه بچه انجینر، اولادایش خانوادهش از تحصیلات عالی برخوردار بودن. نام خدا. بسیار تشکر. نومی هیچ نبودن این منطقه. خیلی ببینید. خطاً. خیلی ببینید. سونی سعی میکنی نور کلام دلت نمیشد. همه قدر کار. چقدر خدا خورده باشی از او ها؟ نه من یه تاکسی میچلاندم. کلی مردم خورده. کس نیست مزهش نشه. کسی نیست که مزهش ندیده. یه تاکسی چلاندم بندم دون شوربازار. دمیجا. او والا کونه کارش خودت. اینو میز سفید شده. اینو بر می معلوم است. دلت زنده باشه. دکان مستری خانه داشتن در تخرپل. دوران چی خیموتر والگا و کلش کنه کردی؟ کلش بیخی دیگه مال عکسای والگا کلش پیش مثلا حالا مانده کنه؟ در سالنگ حالا مانده؟ نه والا یک تو در وقتی که به اصطلاح ما بزرگ ریش سفید وقتی که جوان بودیم ما موتورای لادا، موتورای ماسکویچ به نام ماسکویچ یک رقم موتورکانو که پنجالی واره پوزش بود، پنجالی واره او چیزا رو تا بالا کس ندیده. ماسکویچ بود، والگا بود، پاپیدا اصلا این والگا باز با پاپیدا با والگا تبدیل شد. اصلا نامش پاپیدا بود. خوب موتورکای بسیار انتیک بود دیگه. شرکت سرویس آورده بود پاپیدا را. شرکت سرویس آورده بود یک والگا شرکت سرویس آورده بود. مردم دلیوری میکنه. این که خلاص عمر باره بچه. کلا مزار تو دیدی و ما چیز نماندی. شاو دیده بده بود. بسیار تشکر وکیل صاحب. قربان خوش شما. باشید. چای باشید. بخورین، با امان خدا. میمون خدا قربان با عزت باشی. شغلم گرفتیم قد کچالو. والا تو شلغم خوشم دارم. شولکتش باشه. هزار بعد هر دو چشم. برو قربان بخیر. بچا کلتان بیاین. و علیکم بیاین. نوبت از جیگرگوشاست. خب نوبت از جیگرگوشاست. کلتانی طرف کامرا. بیاین ایتو پالی مستا چین بیاین نام خدا. در چوک آمده بودم. با یک صدا خوب هستین؟ نتوستش. جور هستین؟ بله. مرا دوست دارین؟ بله. مکتب میرین؟ بله. ما شما را دوست دارم. خب حال بین شما کی توفه داره و ما بگوین دستش بلند کنه. کی توفه داره؟ کی ترانه میخونه و ما؟ ترانه چی را میخونی؟ پروردگار. بشک اینا کل ما و شما مشنیم. بخوان بخیر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار دانا ای خالق توانا من بنده تو هستم شرمنده تو هستم توحید تو بگویم تنها تو را بجویم توحید محض قرآن راه نجات انسان یعنی یکا پرستی فقط خدا پرستی پروردگار دانا ای خالق توانا توحید را نگه دار چک و دروغ را برده. آفرین. نام خدا ای طرف بیاین. این حال بسیار تشکر از ترانه‌تان. تشکر از شما هم کلتان طرف کامرا دستایتان بلند کنین باز خود در تلویزیون ببینین. صحیح؟ خدا حافظتان. تو باش کامرا ایم که کم گپ بزنیم. سلام علیکم. خیر خیر بخیر. چطور تو سگایت گرمه؟ بسیار گرم سگم دیر خستی بیاد جان جون. ما خنک میخوریم یک رقم. ما خنک میخوریم. آدم کارگر باشه خنک نمیخوره. بله. حالا من خیلی کارگر نیستم. نه چطور نام خدا؟ از مکه گرم است. نام خدا خوب گرم است دیگه. آدمای کارگر باشه خنک نمیخوره. آنه گرم هستم تو امی هفته و رقم شم پتکان میکنه اینا لکه زرا بر شد پس دستای ما یخ زد. خدا کارهای خدا دیگه. باف هفته و بارش دیگه کارهای خداوند است دیگه. دست ما و شما نیست. بله. خیر ببینی. دیگه کمرش بسته میکنه تو سر تا بست. والا به سر کو بسته نکنیم خب کار نمیشه. کمرم شق بسته میکنیم سرم. با یکیش نمیشه. نه.
دمی هر جایی که آینای کرونا جمع نکنن من تا در کشار کرونا می باشه. بله دمی کوچاک میگردی. بله اینطور است که صاحب هر جای هر کس جای بلد است. من خود از وقتی خدا مرا است که در نمی کار است می کوچاک کنش مرا میشناسه. بای پاراز دیگه و دیگه است این چیزا. این بای پار داری؟ بله. می کنش مرا میشناسه. دیگه جای نمیرم. دیگه جای برو گم بشم. بله. یعنی اقدر آمدی خریدی هر چیز از پیششان کونه را که بیخی بای پار شدی. بله بله. چی خریدی امروز؟ نمی آینه کنه نان قاق نمی هر چیز که بیایم. امروز چی خریدی؟ اما تو دمی چری و آینه چیزا رو خریدیم. چری نالش است، سطل است، قفس است. بله میخریم هر چیز پیش بیایم میخریم. پلاستیکی رو یا نه تمام؟ بله. بوتالای پلاستیکی هر چی متعلق منان پیدا کن. ایله خدا با خدا جان کردیم بیادم ابراهیم سپورت خدا خدا میکنیم ابراهیم. خدا کم نکنم. با امان خدا. خدا حافظ خواه. بیاین که ما شما بریم پیش. او بدر الله دکانم چیزی داری یا نه؟ جان دیگه این نوشابه و انرژی بیاستن جور بخیر. باش که خیرتی ان شاء الله. ساعتت خوب بخیر. حتما زنده باشی. چی صدا کردی نفهمیدم. والا گفتم تو این مشتکا بسیار با تو علاقه دارن، دقیقه دوست دارن که بیادر تو را بسیار به عذاب میکنن، مگم تو هنوز هم قدشان خنده و ساتیری میکنی. کیا کیسا که دم سر کلای ما ملاقات کنن من یار دوست دارم. اینم یک کار تو را بسیار دوست دارم که بیادر اینم مسکین و بیچاره را دائم دستش گرفتی، هم یک دانه نان که میخری نصف میکنی قدیشان اینمی بسیار در تلویزیون خدا یک دانه حواله کرد یک نصف بشه باید دیگه هم بخوره. زنده باشی بخیر باشی. خیر شکر زنده باشی. کن چیز داری؟ نوشابه انرژی چی میخوری بتومت؟ اینجا چی است؟ اونجا هم کفتر فروشی است از خودت؟ کفتر باز است. کفتر فروش. انجت گلا. هستم کفتر. کفتر باز هم است کفتر فروش هم. اینم کفتر باز هم است کفتر فروش. والا بسیار دوستام دارم بسیار دیگه دم تلویزیون هم هر گزارش تو هیچ خطا نمیخوره هر دقیقه 6 تا هیستیم سعی میکنیم. یک بوسه بده. ما را که دوست داری خب ما یک بوسه میکنیم تا. چطوری حفیظ جان؟ یک نوشابه چای چی بتون؟ ما چه نکنه محبت تام چیز امی دشار کرونا زیادتر این رقم دکان است نسبت به سوپرمارکت ها یا نیست دیگه. نه مورد سابق ما این ما تو دیگه سابقه و مورد سابقه خود جوان والا حفیظ جان دیگه یک 38 ساله است عمر ما کم هم نیستیم. مالتون بیخی 22 ساله معلوم میشه. نه دیگه تو دیگه که 33 34 باشی دیگه ما حتما زنده بخیر باش. اینیا چند پس؟ 5 پس حفیظ جان. 5 پس از همین صحیح یک دانه. ها؟ یک دو نه غدوات نشه خو این 3 4 5 6 7 8 آهسته آهسته به ختم کوچه علیرضا خان هستیم. کوچه علیرضا خان در اینجا هر چی که بخواهی جور میشه. بخاری، چری، نلش، اودان، چای جوش، بیل برف پاکی، راش بیل، چی پلاستیکیش، چی چوبیش، خلاصه همی هر رقمی که بخوایی. اما اینجا هم یک گپ داریم. شما اینی قسمت که میبینین حالا خب تغییرات آمده. اینجا خانه یکی از هنرمندای مشهور و محترم ما که تا همین فعل حال هم مردم ما با انگایش گوش میتن چه در اینجا چه بیرون از افغانستان. استاد ساربان است. ای ساربان آهستران کارام جانم می رود. ای شاخ گل که در پی گل چین دوانیم تا بکه ای معلقا در بدرم می کنی و چندین شعر دیگه که کمپوز شده بود و استاد ساربان او را اجرا کرده. اینجا خو آل ما کس را
نمیبینیم که باشه. سلام بادار گل، خیرتی است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ خیرتی است؟ سلامت هستی؟ بخیر هستی. من خیلی خوشحال میشم. خدا کمت نکنه. بخیر باش. امر هدایت با عزت باشی. قربان سرت. منتها اینجا زیاد تغییرات آمده حالا. از این دکان پلو پرسان میکنیم دیگه. اونجا ننگیالای جان هم هست. سلام علیکم. خیرتی است؟ جانک جور است؟ والا ما هم خنک خوردیم دمی آتش گرم کنیم اجازه است؟ سلام بیادر. شما خوب هستین؟ خیرتی است؟ چی اوسش چرت زده ری؟ نه خوش از نیا که نیا بیادر نزن چرت که سرت سفید میشه. جور هستین؟ خیرتی است؟ اینی طرف شما اینی جا استاد شاید خیر ببینید. تو خودت همسایه هستی؟ بله دمی سایه ما هستیم. دمی سایه هست؟ بله نجات. قربانت کاکایم خود یک پخته معرفی بکو برام. اسم محمد حسین است. میگه نمیگه پای سابق از ری سفیدا پرسان. دیگه یک 62 سال پیش ما دمیجا خودم به دنیا آمدیم. دمی کوچی علی رضا. دیگه قامت از زیادتر وقت بشه دیگه 200 سال شاید که پدر و یا ما اینجا بوده باشه. به شک. همینجا بیشتر مرم دیاد خاطرات برد یک رقم گپای من رفت خانه استاد سارابان دقیق همینجا. آره نمیجا است نال این نال فروخته شده که خودشان رفتن از اینجا مکرویان رفتن. دیگه خدا بیامرز خدا بخشش دیگه شیر آقا ساربان دیگه راستی یک مرد تاریخی بود. یک مرد بود که راستی واقعا دیگه خدا بیامرز دیگه یک آدم بود. خودت چی خاطره داری از اون؟ والا خاطره که بسیار زیاد دارم از پیش شیر آقا ساربان که ما یک روز همین 2 نفر و 4 نفر بودیم در میمانخانه آجی لطیف میگن نمیشه شته بودیم که این شیر آقا ساربان همراه استاد صابر همین خواندنک سوره چاره هم کن که همین خواندنک کرد که به خدا در 265 اون تو استاد شد خواندن میکرد وازمی چشمای زیم تو برسم تو هشت سر میکرد. والا بسیار خاطره شیرین بسیار خاطره بسیار که هیچ وقت یادم نمیره. بخی دیگه اندیوال بودی کتش؟ یا دیگه ما دیگه اولادشان وارو بودیم دیگه با وقت که میامد غیر ما دیگه که خرش دام نداشت. چرا شیر آقا؟ ما با نام شیر آقا یادش بکنیم اصلا نامشان عبدالرحیم ساربان است. دیگه پدرشان برنج فروشا بودن. برنج من در این دکان داشتم پدرش برنج فروشی؟ بله برنج فروشا بود. از خود ساربان صاحب که بعضی گپایی که گفته میشد که باز بعدا تکلیف پیدا کرد یگان مشکلات دیگه پیدا کرد همین راست است؟ اصلا مشکل پیدا کرد تکلیف پیدا کرد هیچ کس قرار چیز نداشت شش تا خیز نداشت فقط صرف نموجه دکان بابی ما بود بابا کلان دکان نجاری داشت و نموجه میامد میشیشت کس سان تانه تو ما این آن نمیکرد هیچ یک مرد میگه آقا حسین تو شیر آقا امر که خنده میکرد بیام بیشه پولیس بسیار یک مرد واسیگی بخیر باشید. اون بیادر کدام چیزی گفتنی داره؟ خوب هستی؟ صحت خوب است؟ سلام علیکم. جانک جور خوب هستی؟ خیر هستی؟ خیرتی است؟ سلامت هستی؟ کراریزو پختو وگیگم. پختو وگیگم مشکل نسته. بدم خیر است. نام داره توای؟ یال محمد دی کابل ولایت دی مسعید ولسوالی اوسیدونکو. خانو دلته راغلی دلته سکی. دلته می مریض راوسته ولم. بس تاسو سره می سره خور ډیر محبت د سره لرو. آریانا تلویزیون نه مننه کور ودان خیر دی روزي. نو ډیر خوشاله سم. دا مریض هم الله شفا درکړي. خیر اوسې. ډیر مننه. څه خدمت وي ماته؟ مننه خیر اوسې الله دې کامیاب لره. نو په لیدو دې خوشاله سو. خیر اوسې یو جهان مننه خیر. الله دې توفیق درکړي. دا ډیره ښه خبره. همچنان. بخیر باشید. بسیار تشکر. خب قصه ما دیگر قصه کنیم قصه زیاد است. قصه بسیار زیاد است که اگر بشینیم از صبح تا به شام تا به صبح که قصه کنیم خب بسیار زیاد است. خودت موسیقیش لایو میشنید یا کستایش؟ نه ما نشنیدم. ما دوست داشتیم آوازش خودش در فامیلشان ما رفت آمد شیش خیز داشتیم با یک سرخان میشیم نان میخوریم. خدا مغفرتش کنه. بخیر باشید. خاطرات این تازه شد. قربانش اینجا بوده. زنده باشه. زندگی کرده حالا نیست. شما زنده باشه. قربانش خدا کم نکنه. شما زنده باشید. باشید. فرصت گزارش هم تمام است. تشکر از تام شاهزاده. زنده باشه بخیر. قربانت. بسیار تشکر. این دقیقه گرم هم شده. این دقیقه دیگه هم اینجا خدا گرم میکنیم. وقت هم تمام از گزارش هم در اینجا با پایان میرسه. اون طرف سایک اینجا. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما کمی و کاستی را ببخشید. خداحافظ.